خامه فرم گرفته اونم با خامه صبحانه دیگه لازم نیست از بیرون بخری. داخل ظرف ترجیحاً فلزی 1 پاکت خامه بدون آب اضافه، 1/4 پیمانه پودر قند، 3 قاشق غذاخوری پودر خامه رو اضافه کنید. 1/4 قاشق چایخوری وانیل. به آرومی هم بزنید در حدی که فقط مواد با هم مخلوط بشن. به مدت نیم ساعت داخل فریزر بذارید. خامه رو چند دقیقه هم میزنیم. میتونید ظرف خامه رو روی یه ظرف که داخلش یخ ریخته شده بذارید تا سرد بشه. این کار رو 2 تا 3 بار انجام بدید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. در آخر باید خامه به شکل بستنی در بیاد. با دور تند همزن 2 دقیقه هم بزنید. چند ثانیه استراحت. به هم زدن ادامه بدید تا رد پره‌های همزن روی خامه بمونه. خب دیگه خامه ما آماده شد و میتونید برای تزیین کیک ازش استفاده کنید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.